سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. فرزانه توی خانواده متوسط به دنیا آمده بود که 4 تا خواهر بودن. فرزانه دختر 4م خانواده بود. از زمانی که فرزانه به دنیا آمده بود مادرش بیمار شده بود و از وقتی که فرزانه عقلش شده بود میدونست که مادرش بیماره. اون زمان خواهر بزرگتر فرزانه ازدواج کرده بود و رفته بود سر خونه و زندگیش. اون 2 تا خواهرش هم تو خونه بودن و با فرزانه با هم زندگی میکردن. به خاطر وضعیت جسمی مادرشون مجبور بودن که همه کارهای خونه را انجام بدن. یه مدتی که میگذره خواهر دوم فرزانم ازدواج میکنه و دیگه فقط فرزانه میمونه و خواهر بزرگترش. فرزانه حدود 13-14 ساله بوده که مادرش فوت میکنه و بعد از اون زمان فرزانه و خواهر و پدرش با هم زندگی میکردن. گهگاهی هم 2 تا خواهر بزرگترشون میومدن خونهشون و تو کارهای خونه کمکشون میکردن. یه چند وقتی که از فوت مادرشون میگذره خواهر بزرگتر فرزانم ازدواج میکنه و به یکی از شهرستانهای دور میره. اون زمان که اول خواهرش ازدواج کرده بوده و بعدم نوبت فرزانه بوده، اقوام پدرش که میبینن دیگه فرزانه و پدرش تو خونه تنها شدن خیلی اصرار میکنن که پدر فرزانه دوباره ازدواج کنه. نظرشون هم این بوده که بالاخره فرزانم بعد از مدتی ازدواج میکنه و میره سر خونه و زندگیش و پدرشون تنها میشه. پدر فرزانه اوایل که اقوامشون پیشنهاد میدادن اصلا راضی نبوده، ولی خب یه مدت که میگذره ایشون هم راضی میشه و یه روز دخترها رو جمع میکنه و باهاشون صحبت میکنه. بهشون میگه من خودم هم اصلا راضی به ازدواج دوباره نیستم، ولی خب واقعا خواهرام هم درست میگن. من که نمیدونم تا آخر عمرم بی همدم بمونم. دخترها که اصلا دلشون راضی نمیشده که یه زن دیگه بیاد و جای مادرشون رو بگیره یکم با هم مشورت میکنن و بعدش به ناچار مجبور میشن که قبول کنن که پدرشون دوباره ازدواج کنه. پدر فرزانه بچه روستا بوده و چند سالی به خاطر وضعیت تحصیلی بچه‌هاش به شهر اومده بوده. اون زمان دوباره برمیگرده به روستای خودشون و از اون روستا یه خانمی که قبلا ازدواج کرده بوده و به خاطر اینکه بچه دار نمی شده از شوهرش جدا شده بوده رو میبینه و بعد از چند بار صحبت و رفت و آمد بالاخره با اون زن ازدواج میکنه. یه زن خشک و عبوس، زنی که اصلا فرزانه هر کاری میکرده نمیتونسته باهاش ارتباط نزدیک برقرار کنه. البته با پدر فرزانه ارتباط خوبی داشته، کارهای خونه رو هم انجام میداده، ولی با فرزانه ارتباط خوبی نداشته. فرزانه که چند هفته‌ای تلاش میکنه و میبینه که اون خانم ازش خوشش نمیاد، ترجیح میده که بیشتر اوقات روز رو فقط تو اتاق خودش بگذرونه. اون زمان دیگه سالای آخر درس فرزانه بوده و داشته دیپلمش رو میگرفته. یه روز برا فرزانه یه خواستگار میاد. پدرش میاد و با فرزانه صحبت میکنه که از اقوام مادرت هستن و خانواده خوبی هستن، ولی نظر خودت از همه بیشتر مهمه. فرزانه میگه راستش من از تیپ و قیافه اون پسر اصلا خوشم نمیاد. پدرشم دیگه حرفی نمیزنه، ولی وقتی که زن پدر فرزانه حرفاشونو میشنوه به پدرش میگه آخه یعنی چی که من نپسندیدم؟ پسر به این خوبی، مگه دختر تو چی میخواد از یه جوون؟ اصلا مگه خودش چه حسنی داره که انقدر توقعش بالاست؟ آخرش هم که باید ازدواج کنه و هرچی زودتر از این خونه بره. پدر فرزانه با حرفای اون خانم ناراحت میشه و بهش میگه خب وقتی که خودش دوستش نداره
من که نمیخوام با اون جوان ازدواج کنم و زندگی کنم. من از اولم که اون دخترای اولم هم شوهر میدادم اصلا دلم نمیخواست که بهشون اجبار کنم. فرزانم میگه هنوز حرف پدرم تموم نشده بود که دوباره مادرم گفت به نظر من قبول کن، ازدواج کن. وقتی که به هم محرم شدین عشق و دوستی بعداً خودش پیش میاد. ولی پدرم میگه حتی اگر غیر از این خواستگارم دیگه براش خواستگاری نیاد، اینجا خونه پدرشه و تا آخر عمرش میتونه همینجا زندگی کنه و منم منتشو دارم. فرزانه که اون موقع تو اتاق خودش بوده و همه حرفای پدر و زن پدرشو میشنیده به روی خودش نمیاره. ولی از اون به بعد با اینکه خیلی به حرفای پدرش دلگرم شده بوده، ولی با حرفای زن پدرش دیگه دلش نمیخواسته تو اون خونه بمونه و از اون خونه دلش کنده شده بوده. یه جورای نگاههای اون زن برای سنگین شده بوده. چند وقتی که میگذره میره دنبال درس و کنکور، ولی خب چون تمرکزی نداشته نتونسته بوده قبول بشه و چند وقت بعد از اون دوباره براش یه خواستگاری میاد. اون خانواده یکی از دوستای پدر فرزانه بودن که از سالها قبل که هنوز مادرش هم زنده بوده با هم رفت و آمد داشتن و هر سال ماه رمضان افطاری میدادن و تمام فامیل و همکارا رو دعوت میکردن. فرزانه میگه ما بعد از فوت مادرم با اینکه بازم هر سال دعوتمون میکردن ولی نمیرفتیم. ولی اون سال وقتی که دوست پدرم رو دیده بود بهش گفته بود که چرا دیگه نمیایید؟ ما هنوز دلمون میخواد با شما رفت و آمد کنیم و دوستتون داریم. دوستی خودمون که تموم نشده. حالا خانم شما فوت شده، شما میتونی با دخترات بیایی. پدرم هم میاد و با زنش صحبت میکنه و اونو راضی میکنه که اون سال پدر و زن پدر و فرزانه به اون افطاری برن. اون شب فرزانه میگه خیلی به من بد گذشت. دائم از اول تا آخر مهمونی یاد مادرم و اون زمانی که با هم میرفتیم افتاده بودم. ولی هر طوری شده بود اون شب تموم شد و ما به خونمون برگشتیم. چند وقتی که گذشت یه روز دوست پدرم تماس گرفته بود و به پدرم گفته بود که یکی از اقواممون اون شب تو اون افطاری دختر شما رو دیده و پسندیده. حالا به من گفته که ازتون اجازه بگیرم که بیان خواستگاری فرزانه. اول پدرم اومد و با هم صحبت کرد. منم قبول کردم که بیان و همو ببینیم. روز بعد اومدن و اون پسر تقریبا همون طوری بود که من میخواستم. یه چهره خوبی داشت و لاغرندام بود. پدرشم آهن فروشی داشت و پسرشم با خودش همکار بود. یه خواهر و یه برادرم داشت. وقتی که همدیگر رو دیدیم و پسندیدیم یه مراسم گرفتن و ما نامزد شدیم. تو زمان نامزدی فرید خیلی نمی اومد خونمون. وقتی هم که بهش میگفتم که چرا نمیای به هم سر بزنی میگفت ما هنوز نامزدیم و صورت خوشی نداره. بعدم من دارم حسابی تلاش میکنم که یه عروسی مفصل و خوب بگیریم. از طرفی خواهر فرزانم چند باری بهش گفته بود که بیشتر با هم برین که اخلاق همدیگه دستتون بیاد. ولی فرزانه میگفته خب چیکار کنم، هرچی بهش میگم نمیاد و میگه کار دارم. دیگه کم کم و به مرور زمان عروسی نزدیک شده بود. پدر فرید یه طبقه آپارتمان برای پسرش خریده بود که 2 کوچه با خونه خودشون راه داشت. برای عروسی اون خونه رو آماده کردن و شب عروسی فرزانه رو برده بودن یه آرایشگاه خیلی سطح پایین. یه تالار خیلی کوچیک و قدیمی هم براش اجاره کرده بودن که مراسم اونجا بگیرن. خواهرای فرزانه از اون وضعیت خیلی ناراحت شده بودن. یکی از خواهراش میاد و به فرید میگه شما اصلاً به ما کاری نداشتین و ما رو جز آدم حساب نکردین که با همون مشورت کنین.
این پذیرایی و وضع اوضاع خیلی سطح پایینی بود و ما جلوی فامیلمون کلی خجالت کشیدیم. فریدم خیلی ناراحت میشه، ولی خب هیچ حرفی نمیزنه و میره یه گوشه میشینه تا آخر شب. خانواده نزدیکشون میمونن تا آخر شب بشه و عروس و دومادو به خونهشون ببرن. بعدم اونا رو میبرن خونهشون و یکی یکی هر کسی میره سر خونه و زندگیش. فرزانه میگه اون شب گذشت و ما با هم حرفی نزدیم. زندگیمون رو شروع کردیم. تازه زندگی رو شروع کرده بودم که کم کم میفهمیدم که چقدر اوضاع خونمون چقدر خرابه. شوهرم خیلی خسیس بود. هرچی میخرید به تعداد میخرید. حتی گاهی اگر مرغ و گوش میخرید باید خودش بسته بندی میکرد که تعدادش دستش باشه. حتی یه روز که مرغ خریده بود و داشت بسته بندی میکرد، یه رونه مرغ و 2 قسمت کرد و گذاشت داخل یه پاکت و گفت اینم برای یک وعدمون. من که دیدم یه دونه رونه مرغ و گذاشته برای یه وعده ناراحت شدم. بهش گفتم ببین فرید، من راستش خیلی شکمون نیستم، ولی تو خودت بیرون کار میکنی و خسته میشی. آخه یه نصف رونه مرغ که خیلی برات کمه. ولی در جوابم گفت خب سیب زمینی کنارش سرخ کن، بادمجون بذار، اینم من باید بهت یاد بدم. ولی خب بازم من حرفی نزدم، چون دیگه کار از کار گذشته بود و برای برگشت هیچ راهی نداشتم. با خودم فکر کردم و گفتم حالا به مرور زمان تغییرش میدم و به اخلاق خودم عادتش میدم. ولی چند باری که بهش میگفتم دیدم ناراحت میشه و دعوامون میشه. به خاطر همین حرفی نمیزدم. چند باری بعد از اون ما با خواهرم رفت و آمد کردیم. چند باری که رفتیم خونه خواهرم اینا، یه روز به فرید گفتم ببین فرید، چند بار تا حالا رفتیم خونهشون و دیگه من خجالت میکشم. برا فردا یکم خرید کن که مهمونشون کنیم خونمون. فریدم قبول کرد. اون شب من که دیدم با اخلاق شوهرم نمیتونم مرغ درست کنم، ترجیح دادم خورشت بذارم. به فرید گفتم یکم گوش بخر که برای شب خورشت بذارم. فریدم قبول کرد و رفت یکم گوش خرید و وقتی که اومد نصفشو بسته بندی کرد، گذاشت فریزر و گفت همین بسته، نصفش برای امشب کافیه. من اون موقع حرفی نزدم و شروع کردم به درست کردن غذا. ولی وقتی که غذامو گذاشتم دیدم واقعا اون مقدار گوشتی که برای خورش گذاشته خیلی کمه و اصلا اون خورش خوب در نمیاد. پیش خودم گفتم ولش کن، میرم اون بسته ها رم در میارم میذارم برای امشب تا حالا بعدم ببینم که چی کار کنیم. بعدم رفتم و همه گوشتا رو ریختم تو غذای اون شب. خواهرام اومدن و سر سفره اصلا فرید متوجه نشد که من از بقیه گوشتام استفاده کردم. اون شب تموم شد و مهمونی مام تموم شد. روزای بعد از اون من هر روز یه چیزی درست میکردم که متوجه نشه که گوشتامون تموم شده. ولی بعد از چند روز که گذشت دیدم دیگه واقعا هرچی غذای بدون گوشت بلد بودم درست کرده بودم و دیگه باید گوشت میخریدیم. به خاطر همین به شوهرم گفتم یکم گوشت بگیر، گوشتمون تموم شده. ولی با کمال ناباوری فرید یادش مونده بود که اون روز نصف گوشتای باقی مونده رو گذاشته داخل فریزر. سری گفت اون روز که خواهرات اومدن من چند تا بسته گوشت گذاشتم فریزر، اونا رو که درست نکردی. منم که دیدم چاره ای ندارم مجبور شدم که واقعیت رو بهش بگم که اون شب من همه گوشتا رو ریختم تو خورش. ولی تا من این حرف رو زدم به قدری عصبانی شد که اومد به سمتم که کتکم بزنه. منم از ترسم سری در رو باز کردم و تون از پله ها میرفتم پایین و فریادم میزد که وایسا چرا این کارو کردی؟ میخواست قدلی گوشتا رو سرم در بیاره،
ولی من سریع میدویدم و فریاد میزدم که خب چی کار کنم؟ چاره ای نداشتم. انقدر داد زد و بد و بیراه گفت که همسایه ها همه ریختن بیرون. بعدم ما را از هم جدا کردن. یکی از همسایه ها منو برد تو خونه خودشون. همینطوری که من گریه می کردم ازم پرسید چی شده دختر؟ اول دلم نمیخواست بگم، ولی وقتی که دیدم حساس شدن و هی سوال میکنن که آخه چه اتفاقی افتاده که انقدر شوهرت از دستت ناراحته، منم که دلم میخواست با یکی درد و دل کنم تا دلم آروم بگیره، گفتم اینطوری شده. سر گوش با هم دعوا کردیم. اونام گفتن عیبی نداره. یکم دلداریم دادن و گفتن اول زندگیتونه. یه مدت که بگذره عادت میکنه و درست میشه. بعدم یکم با همون حرف زدن و ما برگشتیم تو خونمون. یک هفته بعد از اون با هم قهر بودیم. بعدم یه روز گفت اگه بخوای اینطوری زندگی کنی اصلا نمیتونیم به آرزوهامون برسیم و صاحب خونه بشیم. ببین برادرمو، چون زن خوب و ملاحظه کاری بوده تونستن به همه جا برسن و این مال و انبار رو جمع کردن. بیا از حالا من هر روز یه مقدار پول بهت میدم و خرید خونه با خودت باشه. یه دفتر بردار، هر چی که میخری تاریخ بزن، با مقدار پولی که هزینه میکنی رو بنویس. منم هر هفته حساب میکنم که چقدر خرجمون شده. من اون شب دیگه حرفی نزدم و چند هفته‌ای همینطور ادامه دادم. ولی هر بار که حساب کتاب میکرد انقدر به من استرس میداد که ببین دوباره چقدر خرج کردی. وای، این هفته از هفته قبلم خرجمون بیشتر شده. حالا من اگه حرف بزنم میگی تو خسیسی. وقتی که اون روز حساب کتاب کرد من خیلی ناراحت شدم. بعدم با هم یه دعوای مفصلی کردیم. من کارامو کردم و رفتم خونه پدرم. وقتی که رسیدم زن پدرم با دیدن من کلی ناراحت شده بود که من چرا رفتم اونجا. بعدم ازم سوال کرد چرا اومدی؟ گفتم اینطوری شده، قهر کردم اومدم اینجا. زن پدرم با ناراحتی گفت چرا قهر کردی؟ گفتم خب باید چی کار میکردم؟ باز حرفی نزدیم و نشستیم تا شب شد و پدرم اومد. وقتی پدرم اومد پرسید چی شده فرزانه؟ چرا بدون شوهرت اومدی دختر؟ منم همه جریانو براش تعریف کردم که تو این 1 سال من چه مشکلاتی داشتم، ولی به خاطر اینکه شما ناراحت نشید تحمل کردم و به امید این بودم که بالاخره درست میشه. ولی الان میبینم که بهتر که نشده هیچ، روز به روز بدترم داره میشه. منم دیگه خسته شدم و قهر کردم و اومدم خونتون. زن پدرم تا دید من و پدرم داریم حرف میزنیم و پدرم حق رو به من میده ترسید که شاید من یه مدت طولانی اونجا بمونم. سریع اومد جلو و گفت به نظر من این زنه که مرد رو میسازه. تو باید بلد باشی که چطوری با شوهرت حرف بزنی و دل به دلش بدی تا گوش به حرفت بده و باهات راه بیاد. گفتم من همه این راه ها رو رفتم ولی فایده ای نداشته و روز به روزم بدتر شده. پدرم که دید من خیلی ناراحتم و نمیخوام برگردم خونه، بلند شد و لباساشو پوشید و رفت که با شوهرم حرف بزنه. پدرم رفته بود و بهش گفته بود آخه این چه کاریه که میکنی؟ مرد که نباید انقدر خسیس باشه. اونم گفته بود فرزانه حساس شده وگرنه اینطوری نبوده. تازه بره خداشو شکر کنه که من مثل برادرم نیستم. برادرم به زنش گفته که باید پا به پای من کنار خرج خونه باشی و یه گوشه خرج رو تو در بیاری. اگه نری سر کار من تنهایی نمیتونم خرجمون رو در بیارم. ولی باید خدا رو شکرگزار باشه که من بهش نگفتم تو هم باید بری کار کنی. فرزانه فقط تو خونه من میخوره و میخوابه.
وقتی که این حرفا رو به پدرم زده بود، پدرم گفته بود ببین پسرم، اینطوری نمیشه. اگر تو بخوای اینطوری زندگی کنی، زندگیتون آخر و عاقبت نداره. به نظر من شما از این به بعد یه مبلغ خرجی رو در نظر بگیر برای فرزانه که خودش بره همه خرج و مخارج و خرید خونه رو انجام بده، تو اصلا کاری به کارش نداشته باش. شوهرم هم یکم فکر کرده بود و وقتی که دید چاره ای نداره قبول کرده بود. اون شب تموم شد و پدرم اومد و جریان رو به من گفت. من دوباره به خونمون برگشتم. وقتی که اومدم یه مقدار خیلی کم پول گذاشت لب تاقچه و گفت بیا این مقدار پول باشه هزینه 1 ماه خرج خونه. من وقتی دیدم خیلی اون مبلغ کمه بهش گفتم آخه این خیلی کمه. گفت نه بابا، من خودم خیلی کمتر از این مبلغ رو هر ماه برمیدارم. کم کم یاد میگیری که چطوری خرج کنی. دیدم که هر کاری میکنم نمیشه. باز دوباره حرفی نزدم. هنوز به وسط ماه نرسیده اون مبلغ تموم میشد. وقتی هم که بهش میگفتم کلی جر و بحث و دعوامون میشد و میگفت به من مربوط نیست، میخواستی که ولخرجی نکنی. من که دیدم هرچی تحمل میکنم فایده ای نداره و روز به روز داره وضعمون بدتر میشه، تصمیم گرفتم که جدا بشم. رفتم و به پدرم و خواهرامم گفتم و یه روز رفتم خونه پدرم. 2-3 هفته ای که از رفتنم میگذشت متاسفانه متوجه شدم که باردار شدم. وقتی که متوجه بارداریم شدم شوکه شده بودم. زن پدرم هم که متوجه بارداریم شد شروع کرد به نصیحت کردن من که فرزانه جون تو الان مادر شدی و مسئولیت یه بچه به عهدته. تازه اگر بچه‌تم بیاد شوهرت از خوشحالی کلاً تغییر میکنه. بعدم برام 1000 تا مثال میزد که هر طوری شده منو قانع کنه که من اونجا نمونم و برگردم خونه خودم. راستش خودم هم هرچی فکر میکردم به جایی نمیرسیدم. پیش خودم میگفتم اگه بچم به دنیا بیاد و بخواد بیاد بچه رو ازم بگیره و ببره که دلم طاقت نمیاره. اگرم بخوام پیش خودم نگه دارم که چطوری خرج و مخارجشو بدم و بزرگش کنم. خلاصه وقتی دیدم هیچ چاره‌ای ندارم تصمیم گرفتم که برگردم. همش با خدا درد و دل میکردم و از خدا میخواستم که با اومدن بچه اخلاق و رفتار همسرم هم بهتر بشه و تغییر کنه. بعدم با همه اون ناراحتی هام برگشتم خونه. وقتی که برگشتم طی این چند ماه مرتب باهاش حرف میزدم که هر طوری شده اخلاقشو تغییر بدم. اون چند ماه هر طوری بود گذشت و پسر من به دنیا اومد. بچه که به دنیا اومد اوایل که خرجی نداشت و شیر خودمو میخورد. فقط چند دست لباس میخواست که چند تاشو پدرم برام خریده بود و چند تایی هم خود فرید خرید. تا اینکه پسرم 1 ساله شد. اون زمان که دیگه پسرم تقریبا غذاخور شده بود، هر موقع که میخواست غذا بخوره پدرش میومد و نصف غذایی رو که من برای پسرم گذاشته بودم رو از جلوش برمی‌داشت و میگفت چه خبره؟ مگه یه بچه باید چقدر غذا بخوره؟ چی از حالا انقدر میخوای معده‌شو پر کنی و معده‌ش جا باز کنه؟ بعدم چاق میشه. بچه‌ای هم که زیاد چاق بشه تنبل میشه و هیچ کاری از دستش بر نمیاد. من ناراحت میشدم، ولی خب یا نباید حرف میزدم یا اگر حرف میزدم سریع دعوامون میشد. هر طوری بود چند سالی به همین منوال گذشت تا دیگه پسرم 5-6 ساله شده بود که پدر همسرم فوت شد. بعد از فوت شدنش یه مراسم مختصر براش گرفتن و اون مراسمم گذشت. ولی من دیگه خیلی افسرده شده بودم. همه دلخوشی من با پسرم بود و دیگه به هیچ کس هیچ کاری نداشتم.
همه زندگیم با خوبی و بدیهاش شده بود فقط پسرم. تا اینکه پسرم 12 ساله شده بود و همیشه از زندگی شاکی بود. حتی وقتی میخواست غذا بخوره میگفت تا بابا نیومده غذای منو بده که هی نیاد بگه کم بخور و چقدر میخوری. فرید اون زمان با یکی از دوستاش شریک بود. دائم زندگی شریکش رو به رخ من و پسرم میکشید که ببینید الان با اینکه ما با هم شریکیم اصلا زندگی خوبی نداره، چون آینده نگر نبوده و دائم با همسرش به مسافرت‌های خارج از کشور میرفته و همه پول و درآمدش رو ولخرجی میکرده. من اصلا شریک شوهرم رو ندیده بودم، ولی خب از حرفای شوهرم یه مقدار از اخلاقش خبر داشتم. یه روز که داشت از زندگی شریکش تعریف میکرد، همینطوری که داشت تعریف میکرد دل درد شدیدی گرفت. ولی خب دیگه این اواخر دل دردش زیاد شده بود. چند باری بود که دل درد گرفته بود، ولی به خاطر هزینه‌اش دکتر نمیرفت. 2-3 ماهی که گذشت دیدم واقعا داره لاغر و ضعیف میشه. یه شبم دل درد خیلی شدیدی گرفت و ما رسوندیمش به بیمارستان. وقتی که رسیدیم بیمارستان و آزمایشات رو انجام دادن گفتن سرطان گرفته و به خاطر اینکه دیر اومدین هیچ کاری از دست ما بر نمیاد و هیچ امیدی بهش نیست. من وقتی که آخرین بار دیدم خیلی حالش بده و رسوندیمش بیمارستان دیگه نتونستم خودم رو کنترل کنم. بهش گفتم نمیخوای وصیت بنویسی؟ گفت نه، من چیزی ندارم که بنویسم. روز بعدم فوت شد. وقتی که فوت شد یه روز تو مراسمش یه آقایی اومد جلو و خودشو شریک شوهرم معرفی کرد. بعد از چند روزم اومد و گفت بیایید که هرچی از شوهرتون رسیده به نام بزنیم. اونجا بود که تازه من و پسرم فهمیدیم که شوهرم چه مال و اموالی داره و چند تا مغازه و ملک خریده و چقدرم پول نقد کنار داره که همه رو به اسم خودش کنار گذاشته بود. اونا رو شریکش همه رو زد به نام پسرم. مادر شوهرم هم گفت من هیچ ارثیه‌ای از پسرم نمیخوام. مام خونمون رو تحویل دادیم به صاحب خونه و پسرم گفت بریم یه خونه بزرگ و خوب برای خودمون تو یکی از منطقه های خوب شهرمون بخریم. بعدم چون کل وسایلمون خراب و قدیمی شده بود تمام وسایلمون رو جدید کردیم و کلی هم وسیله خریدیم و رفتیم تو خونه‌ای که سالها دلمون میخواست و حسرتشو میخوردیم. ولی همیشه یادش میکردم و میگفتم ای کاش وقتی که خودت بودی این خونه و زندگی رو درست میکردی که با هم لذتشو میبردیم و این سالها انقدر عذاب نمیکشیدیم. الان همه چیز هست، حیف که فقط خودت نیستی. بعد از فوت همسرم شریکش که از همه چیز خبر داشت با ما رابطه داشت و دیگه با هم رفت آمد میکردیم. تا اینکه چند سالی که از فوت همسرم گذشت شریک همسرم از همسرش جدا شد و همسر شریکش به خارج از کشور رفت. بچه‌ای هم نداشتن. به خاطر همین یه روز اومد و به من پیشنهاد ازدواج داد. منم رفتم و با پدر و خواهرام مشورت کردم. اونام گفتن هیچ اشکالی نداره. پدرم هم راضی بود و به خاطر همین ما با هم ازدواج کردیم. بعد از ازدواج با اون آقا دیگه برعکس شوهرم یه مرد خیلی دست و دلباز بود و بعد از ازدواج با اون تازه من معنی زندگی کردن رو فهمیدم. بعد از 2 سالم باردار شدم و یه دختر به دنیا آوردم. الانم پسرم برام خوشحاله و میگه من همه چیزو یادمه و یادمه که تو زندگی با پدر من چقدر عذاب کشیدی. الان من خیلی برات خوشحالم که به آرزوهات رسیدی.
به خاطر همین قدردان خدا هستم که آخرم تو رو به آرزوات رسیند و تونستی بهترین زندگی رو داشته باشی. دوستان عزیز، منظور من از فرستادن این سرگذشت این بود که ما در عین اینکه نباید اسراف کنیم و یه مقدار پسنداز داشته باشیم، ولی باید به خوبی و خوشی زندگی کنیم و لذت زندگی رو ببریم. الانم دختر هم پسرم ازدواج کردن و آقا فریدم همه عمر زندگیشو جمع کرد و هیچ استفاده ای نبرد. بعد از رفتنشم شریکش که از همون اول زندگی همه جوره‌ای خوبی و خوشی رو تجربه کرده بود و زندگی خوبی داشت، اومد و با فرزانه ازدواج کرد و حالا با هم زندگی خوبی رو دارن و با پول و سرمایه‌ای که یک عمر فرید جمع کرده بود در کنار هم با خوشی دارن زندگی میکنن. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم.